درود بینندگان عزیز، برنامه اخبار آزادی را مستقیما تماشا دارید. امروز دوشنبه 24 دکبر است و من عبدالله اشرف هستم همراه شما. امروز در برنامه انفجار ولکان سونامی به بار آورد. سونامی در اندونزیا صدها کشته و خانه‌های ولنگار را از خود باقی گذاشت. من میترسم. بعضا از دامادم طلب میکنم که ببیند که آیا خانه امان در جایش هست یا نه. در 2 روز اخیر خودم به خانه امان نرفتم. راه وسیع شود اما جبرانش را دهید. ساکنان 2 کنار راه خیابان سعدی شیرازی برای اموال تخریب شدهشان جبران پولی بیشتر طلب دارند. کجا خواهی رفت جلوت کن؟ کارمان نیست، چیزمان نیست، تیسا خواهی میشکنیم خودمو شکنیم که یگان تا غشتش زنده نمیمونه. ارچه 27 متری و 2 کنچه های جشنی. سیر دوشنبه سال نوی همراه با خبرنگار رادیو آزادی. سال نوتان مبارک. سونامی در 2 جزیره اندونزیا، سوماترا و یاوا صدها نفر را کشته بر جای گذاشت و بیناها و مهمانخانه‌های زیادی را خراب کرده به این کشور زیان بزرگی اقتصادی رساند. شماره قربانیان این سونامی به گفته مقامات احتمال افزایش می‌یابد. سرنوشت 50 نفر تاکنون معلوم نیست. مقامات اندونزیا به شهروندان وعده دادند که برای جلوگیری از چنین آفت‌ها من بعد تدبیر خواهند اندیشید. روز 24 دکبر پرزیدنت اندونزیا یوکو ویدودو از قسمت غربی جزیره یاوا که با شدیدترین ضربه سونامی مواجه شده است زیارت کرد. موج بزرگ آب که بر اثر لغزش زیرآبی زمین به عمل آمده است باعث فوت کمش 280 نفر و خسارات زیادی مالی گردید. رهبر اندونزیا اعتراف کرد که در این منطقه نظام آگاهی از آفت ضرور است. حاضر ما نمیتوانیم خلاصه برآوریم. احتمال زمین جنبی باعث سونامی شده باشد ولی این دقیق نشده است. در آینده اگنتی هواسنجی تجهیزات آگاه کننده تقدیم خواهد کرد که هر نفر علاویده را از آفت آگاه می‌کند. خدمات نجات اندونزیا با استفاده از تکنیک وزنین عملیات نجات و پاککاری منطقه را دوام می‌دهند. تا صبح 24 دکبر جسد کمش 280 نفر یافت شده بود. اگنتی هواسنجی اندونزیا تصدیق کرد که فروریزی بخشی از ولکان انک کرکاتاو باعث سونامی یا خود موج 2 و یا 3 متره شد که شام 22 دکبر به جزیره های سوماترا و یاوا آسیب رساند. در این آفت کمش 1000 کس دیگر جراحت برداشته، نزدیک به 12000 نفر به جایهای امن انتقال یافتند. ساکنان ساحل کریته ولایت بنتین اندونزیا ابراز داشتند که کسی آنها را از ضربه سونامی آگاه نکرد. مقامات ساکنان دهات نزد آب را به تپه ها کوچانیدند زیرا خوف سونامی تکراری از بین نرفته است. من میترسم. بعضا از دامادم طلب میکنم که ببیند که آیا خانه امان در جایش هست یا نه. در 2 روز اخیر خودم به خانه امان نرفتم. ماه سپتامبر امسال در نتیجه زمین لرزه و سونامی در شهر پالو در جزیره سولاویسی 2500 نفر کشته شدند. 26 دکبر سال 2004 سونامی عظیمی که از اقیانوس هند برخاست در اندونزیا، شریلانکا، هند، تایلند و چند کشور دیگر 230,000 نفر را هلاک کرد. مفتشان تاجیک تحقیق پرونده جنایی یک سودیه و یا دادرس را انجام دادند که ماه پیش پرزیدنت امامعلی رحمان او را از مقامش برکنار کرد. آژانسی مبارزه با فساد و یا کروپسیا در تاجیکستان روز 24 دکبر خبر داد که محبت سفرعلی زاده دادرس سابق دادگاه شهر ترسونزاده به قلابی با استفاده از مقام خدمتی متهم می شود. پرونده او را برای گرفتن خلاصه نهایی به دادستانی کلی تاجیکستان فرستادند. میرزا نبی خالقزاد گزارش می‌دهد. مفتشان دادستانی میگویند که آنها اخیراً در نسبت یک سودیه یا دادرس دادگاه ناحیه ترسونزاده محبت سفرعلی زاده سفر پرونده باز نمودند که فعلا با جرم قلابی عیبدار دانسته می شود. محبت سفرعلی زاده با فرمان پرزیدنت تاجیکستان در ماه نوامبر برای کردار ناشایسته همچون
دادرس دادگاه از وظیفه برکنار کرده شد و به دنبال آن نسبتی او پرونده باز شده و این پرونده را دادستانی کل تاجیکستان به اختیار آژانس ضد کروپسیون سپارید و سنجش آژانس ضد کروپسیون نشان داد که او با ماده 247 قسم 2 یعنی قلابی در حجم مخصوصا کلان عیبدار دانسته می شد و همراه با گروه یعنی یک جای انجام داده شده است. اما وکیل مدافع محبت سفرعلی زاده به رادیو آزادی گفت که وی این جرم خود را به گردن نمیگیرد، یعنی میگوید که اون در این کار دست نزده است و خود را کاملا بیگناه میحسابد. در حال حاضر آژانس ضد کروپسیون تاجیکستان این پرونده را انجام داده و با ماده 247 یعنی که قلابی به دادستانی کل برای تصدیق ارسال داشته است و به دنبال این دادستانی کل تاجیکستان پس از تصدیق این جرم او را به دادگاه عالی تاجیکستان برای محاکمه و برای حکم دادگاه ارسال خواهد داشت. در حال حاضر ما نتوانستیم که با خودی محبت سفرعلی زاده صحبت کنیم و نظر او را بگیریم. تنها وکیل او در صحبت به ما گفت که وی یعنی بیگناه است و هیچ عملی که در نسبت او گفته می شود انجام نداده است. این عمل او وابسته به این است که در زمان یعنی دادرسی دادگاه ناحیه ترسنزاده در ایفای وظیفه بودن محبت سفرعلی زاده از یک نفر ساکن این ناحیه برای بیکار کردن دعوا یا برای برقرار نمودن دعوا از اون 3000 سامانی طلب میکند و 1000 سامانی او را از خود میکند و برای منفعت خود خرج میکند. در حال حاضر همچنان که قبلا گفتم از طرف دادستانی کل تاجیکستان این پرونده مورد بررسی قرار دارد و از نتیجه آن ما به شنوندگان اطلاع خواهیم داد. راه وسیع شود اما نه از حساب ما. مقامات دوشنبه وابسته به اجرای نقشه کل شهر برخی از راه‌های ماشینگرد از جمله راه ماشینگرد خیابان سعدی شیرازی را بازسازی و وسیع می‌کنند. ساکنان دو جانب راه از بازسازی استقبال می‌کنند، اما از آن نگرانند که زمین قسمی از بنا و انشاءاتشان به حساب راه گذشت، اما مقامات بر عوض به آنها جبران پولی ناچیز پرداخت کردند و یا عموماً ندادند. همکارمان برات یوسفی با جریان بازسازی راه آشنا گشته عرض ساکنان را شنید و این گزارش را تهیه کرد. بازسازی و توسعه راه ماشینگرد خیابان سعدی شیرازی در منطقه غربی دوشنبه باعث تخریب تعدادی از منازل و انشاءات و محدود کردن قطعه‌های زمین نزدیک حولگی ساکنان کنار راه شده است. ساکنان میگویند آنها با بازسازی و توسعه راه ماشینگرد در این منطقه مخالف نیستند، اما ساکنان ضرر دیده به عملکرد مقامات راهسازی سخت اعتراض دارند که برای تخریب منزل و گرفتن زمینشان به آنها جبران ناچیز پرداخت میکنند و یا اصلا جبران نمیکنند. مهنتی که ما اینجا با 30 سال 40 سال کرده همش یک تین گفته کوردور نکره نه آدم حساب نمیکنن. کجا خواهی رفت جلوت کن کارمون نیست چیزمون نیست تسا خواهی میشکنیم خودموش کنیم که یگان تا غشتش زنده نمیموند. خودت نغزکه گریه یک چیز ماندنش ممکن. انا همین گاه. برخی ساکنان منزل‌های کنار راه خیابان سعدی شیرازی میگویند تا 18 متر قطعه زمین نزد حولگیشان وارد طرح وسیع کردن راه شده است. منزل زیستی برخی خانواده‌ها تا حد محدود شده است که تقریبا جای زندگی ندارند. با مبلغ جبران کرده مقامات اداره ساختمان و تجدید راه‌های دوشنبه حتی زمین خالی خریدن هم نمی‌توانند. وای نمیشه دوونیم تا زمین مگرفتگی هم اشخانه داشتم جای تنور داشتم توالت داشتم 44,000 تومان دادن هیچی نمیشه نمیشه خانه ماندگی دو خوجگی نیست جای خانه نیست اینا بدورین صورت گیرین جای خانه دارم جای خانه دارم لودم حلاله در بیرو خواهم ولی علاو نکردم از روی نبودم. محدود شدن منزل زیست برخی ساکنان کنار راه ترمیم شونده را مجبور کرده است که در جستجوی مکان دیگری زیستی اجاره شوند. در اینجا چه خوجگی زندگی می‌کنم از روی بد بودن یک تاش مسکو روی کردم. کتی گلو کودک نویده جونی سه تا نویده کلین بچه مسکو روی کردم کار نیست. اگر همی پولی نقد میدونم من بابای یک خونگه میگیسم من روی نمیکردم بچه هم هنرمند است تمامی هنر را میدونم تمامی زوجا میدونم. اما مسئولین اداره تعمیر راهها و کوپرک‌های دوشنبه همه ایده‌های ناعدالتی در پرداخت جبران به ساکنان کنار راه تعمیر شونده در خیابان سعدی شیرازی را بپایه خواندند. با قول مسئولین این اداره آنها جبران ساکنان را بر اساس اسناد منزلشان عادلانه و با راضیگی صاحب ملک‌ها پرداخت کردند.
иддаое ки дар суҳбати сокинони он минтақа ин ҳарфҳои масъулинро шунидан ғайримумкин аст. با نزدیکتر شدن سال نو شهر دوشنبه هرچی بیشتر قبوی ایدانه به بر میکند. امسال به فرق از سالهای قبلی شهرداری دوشنبه پیشتر از همه کشورهای دیگری آسیای میانه ارچه 27 متری را در میدان مرکزی دوستی پایتخت آراستند. بر علاوه امسال رسته دکانهای فروش تحفه و آرایشات سال نوی تشکیل کرده شد که سالهای قبلی عموما وجود نداشت. همکارم سرویناز روح‌الله از دوشنبه سال نوی گزارش می‌دهد. دارم بس بود تماشا فکری مران نکردن اکنون میشوند زیبا. آفرین. امسال میدان دوستی که جای تنتنه‌های سال نوی در دوشنبه است به نوع دیگر آراسته شده است که ساکنان از آن توصیف کردند. در سال نو چراغک‌های ارچه تابان میشوند. امروز با تماشای بلندترین ارچه سال نوی آمدیم. این جشن را نهایت دوست می‌دارم. ویژگی اصلی کوچه مرکزی پایتخت امسال در سال نو و راه اندازی همین یک شهرک مخصوص سال نوی یا نمایشگاه ویژه فروش انواع سال نوی، خوراک‌های تیز تیار و کلچه‌خندها هست. در دکان‌هایی که از درآمدگاه باغ رودکی تا چهارراهی نزد مجسمه اسماعیل سامونی دوام یافتند، فروشنده‌ها با نقاب و لباس‌های گوناگون مشتری‌ها را پیشواز می‌گرفتند. این بابای برفی هم برای من می‌خواند. سال نوتان مبارک. در خیابان رودکی این چهره‌های افسانه‌های مردمی را دیدیم که ساکنان را دلخوش می‌کردند، البته با عوض گرم کردن کیسه‌هایشان. شماری هنرمندان کوچکی برای این روز برنامه‌های گوناگون تهیه کردند. این سال زیادتر از پارسال است. برای وقت گذرانی وقتمون خوش گذره گفته به اینجا میآییم و کمی خوش گذرانی میکنیم. این بابای برفی روزهای سرکاریش را پس سر میکند. برای او که مخفی ماندن نامش را از ضرورت جشن میشمارد، مراسم‌ها در خیابان مرکزی چند روز بروقتر از سالهای پیشین آغاز یافتند و شماری باباهای برفی چون او بیشتر شده است. بسیار جایی با ما ارچه‌های زیبا موندن و رستا خوشروی. مثلا خلق در یک جا اومده جمع نمیشن، هر جا هست. او میگوید برای درآمد گرفتن این هم خوب است و هم بد. درازی وقت بیشتر برای پولکارکنی شرایط فراهم می‌آورد و شمار زیادی رقیبان باز از اون نیروی بیشتر می‌خواهد. به هر صورت بر این است که فایده این جشن به همه میرسد. جای رفته‌های بابای برفی و چهره‌های افسانه‌ای پایگاه بزرگترین ارچه سال نوی است که امسال درازی آن به 27 متر رسیده است. بیشتری والدین تحفه‌های خود را اینجا به واسطه بابای برفی به فرزندان می‌سپارند تا باورهای آنها را به این موی سفید خیرخواه و سخاوتمند بیشتر کنند. بابای برفی گفته سلام میتین یگون چی میگیرن پدراشون با پولش میتین. یعنی باور دارن که بابای برفی هست، عملی میکنن. معرکه سال نوی در شهر دوشنبه تا 1 ینور ادامه خواهد یافت و شب 31 دکبر میدان دوستی از مکان‌های اصلی تنتنه‌های سال نوی می‌شود. بینندگان ارجمند، گزارش‌های سال نوی ما در پیش هستند، ولی عین حال من می‌خوام یک خبر را وابسته به سال نو به شما تقدیم کنم. در عرفه سال نو نرگس غایبова یک ساکن شهر باختر قرغان‌تپه سابق اتومبیل تمغه مرسدس بنز را برد کرد. غایبова مادر 2 فرزند و خادم یکی از مکتب‌های همگانی شهر باختر است و سال روان برای حل نیازهای اولیوی از تشکیلات قرضی ایمان اینترنشنال 2000 سامانه قرض گرفته آن را توسط ترمینال‌های پرداخت بازگردانیده است. او و شوهرش کیها باز برای خرید یک ماشین مبلغ پس انداز می‌کردند، اما در پایان این سال و عرفه سال نو بخت برای او خندید و رقم مشخص او به حیث قرض گیرنده در آزمون ایمان اینترنشنال غالب آمد و او صاحب ماشین مرسدس بنز شد. مأموریت ایمان اینترنشنال امروز 24 دکبر مرسدس بنز را در شرایط تنتنوی در شهر خوجند به نرگس غایبova سپاریدند. این گزارش آخری برنامه امروز بود. خبر و گزارش های از این بیشتر را در سامانه www.azadi.org و یا صحیفه رادیو آزادی در شبکه‌های اجتماعی فیسبوک ادنا کلاسیکی میتوانید مطالعه کنید. خداحافظ.